بچه این موضوع خیلی جالبه، در مورد یه آقاییه که بعد از سالها معشوقش رو توی خیابون میبینه، سوارش میکنه و ماجرا از اینجا شروع میشه که فکر میکنه معشوقشون رو نشناخته. کاظم بهمنی میگه پشت رول ساعت حدوداً 5 شاید 5:30 داشتم یک عصر برمیگشتم از عبدالعظیم. از همان بنبست باران خورده پیچیدم به چپ، از کنارت رد شدم آرام گفتی مستقیم. زل زدی در آینه اما مرا نشناختی. این منم که روزگارم کرده با پیری گیری. رادیو را باز کردم تا سکوتم نشکند. رادیو روشن شد و شد بیشتر وضعم وخیم. وقت بعد برنامه موضوعش تغزل بود و عشق. گفت مجدی بعد بسم الله الرحمن الرحیم یک غزل میخوانم از یک شاعر خوب و جوان. خوان تا این بیت که من گفته بودم آنقدر. سعی من در سر بزیری بیگمان بیفایده است تا تو بوی زلف آرامی فرستی با نسیم. شیشه را پایین کشیدی، رند بودی از نخست. زیر لب گفتی خوشم میآید از شعر فخیم. موج را تغییر دادم، این میان گفتی به طنز با تشکر از شما راننده خوب و فهیم. گفتم آخر شعر تلخی بود با یک پوزخند. گفتی اصلا شعر میفهمید؟ گفتم بگذاریم. و اون خانوم در جواب این شعر میگه در کناری منتظر بودم حدوداً 5:30 تا که پیچیدی به چپ آرام گفتم مستقیم. زل زدی در آینه دیدم به جا آوردمت. یادم آمد روزگاری را که رفتی با نسیم. رادیو را باز کردی تا سکوتت نشکند. رادیو اشعار نابی خواند از تو در قدیم. شیشه را پایین کشیدم تا که بغضم نشکند. زیر لب گفتم خوشم میآید از شعر فخیم. موج را تغییر دادی، این میان گفتم به طنز با تشکر از شما راننده خوب و فهیم. گفتی آخر شعر تلخی بود با یک پوزخند. گفتم اصلا شعر میفهمید؟ گفتی بگذاریم. گفتمت یک جا اگر مقدور شد لطفاً بایست. داشت کم کم حال و احوال منم میشد وخیم. بعد از آن روزی که دیدم من تو را در شهر ری، ماندم من منتظر هر عصر در عبدالعظیم.